دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تنها نشسته بود و ظرف غذاش جلوش قرار داشت. تا منو دید لبخند نشست رو لبش. چی شد؟ از سالت چی فهمیدی؟ هیچی، همه چیز عادی بود تو خونه. نهار تو آوردی پیش من بخوری؟ آره، اشکالی داره؟ نه، خیلی هم خوبه. نشستم و دست بردم به سینی که دست نخورده گذاشته شده بود همون گوشه. و سفره رو باز کردم و بشقاب خودم و اون و مخلفاتو گذاشتم روش و شروع کردم به غذا خوردن. هر از گاهیم یه قاشق غذا میذاشتم دهن خسروخان و همینطور با هم گپ و گفت میکردیم. اون از برنامه‌هاش برای آینده میگفت و من از زندگی که توی روستا داشتیم حرف میزدم تا اینکه صدای کوبیده شدن در حیاط به گوشمون رسید و پشتبندش مردی با داد و بیداد دوون خودش رو به سمت در ورودی رسون. آقا بیاد که بدبخت شدی. و ادامه داد. آقا مرمر نیست، غیب شده. همه دویدن بیرون و منم دنبالشون رفتم. مردی با صورت عرق کرده داد میزد. فقط یه لیوان آب خوردم. اما بعدش خوابم برد و مرمر فرار کرد. با شنیدن این حرف خون تو رگام یخ بست و یاد داروی خودم افتادم و بی هوا گفتم کار طلعته. طلعت کجاست؟ آب کجا بود؟ مرد دوباره نفس زنان ادامه داد. آب تو کوزه بود. طلعتو نمیدونم کیه. اصلا نمیشناسمش. مونس خانم اومد سمتم. از کجا میدونی کار طلعت دخترم؟ میدونم. کار خودشه. چطور مگه؟ رفتاراش مشکوک بود. ترسیدم در مورد داروی خوابی که آخرای عمر مادرم بهش میدادم و شده بود عصای دستم حرفی بزنم. سیاوش متعجب نگام کرد. اون چرا باید مرمر رو فراری بده؟ چون من حس میکنم مرمر رو میشناسه. از اولا با هم یه جوری بودن. یه جوری که انگار قبلا با هم دوستی چیزی چه میدونم. یه رابطه ای داشتن. اون روزم که عمارت خلوت بود با یه سر و وضع ناجور و نامرتب دیدمش. از در پشتی عمارت یواشکی اومد داخل. سالار خان کمی فکر کرد. مجیدم رفت توی اتاق و کتشو برداشت و برگشت بیرون و همه با هم راهی شدن. منم تو دلم به ذکاوتی که طلعت داشت مرحبا گفتم. فقط دلیل کاراشو نمیفهمیدم. کمی که گذشت یه نفر اومد و گفت طلعت خودش تنها برگشته به رشت و همونجا بود که شکم تبدیل به یقین شد. و زیر لب گفتم پس دوتایی با هم فرار کردن. حسین علی خان رو کرد به من. چرا باید با هم فرار کنن؟ من نمیدونم، ولی حتمی آقا بزرگم میتونه. مونس خانم بی خیال گفت اما به نظر من همچین بدم نشد. چی بد نشد خانم؟ کلی پول بردن. میدونم حسین علی خان، اما شما که میخواستید مرمر رو بندازید بیرون. حالا یه پولی هم برده باشه با خودش. چه اشکالی داره؟ سیاوش گلافه چنگی به موهاش زد. تموم لباسا و جواهراتش هم برده. به نظرم اون خونه دیگه هم نیست. یونس در تایید حرف مادرش گفت همینطوره مادر. مجید همه رو بیرون کرده، قرار کارگر جدید بگیرن. دیگه به هیچ کدوم از اون آدما نمیشه اعتماد کرد. حسین علی خان تابی به سیبیلش داد. پس برید بهشون بگید بیان اینجا بخوابن. به هر حال کسی نمیدونه کینه اونا چقدر قویه و چه کارایی ازشون برمیاد. اونا حرف میزدن و من شدیداً احساس درموندگی میکردم و اصلا نمیدونستم چرا دایه آقام باید منو به این سادگی ول کنه و با مرمر فرار کنه. واسه همین ملتمسانه به مونس خانم رو انداختم. آقا بزرگ همه چیزو راجع به طلعت میدونه. تو رو خدا بذارید برم رشت. طلعت نباید منو تنها میذاشت. اون دایه پدرم بود. اما خب فقط یه پیرزن بود. شاید مرمر تهدیدش کرده و اونو با خودش برده یا بلایی سرش آورده. یونس گفت اما شکاوک خانم، مرمر زندونی بود و نمیتونست کسی رو با خودش جایی ببره، بلکه یه نفر از بیرون باهاش همکاری کرده. سیاوش کلافه از سر جاش بلند شد. پاشو من میبرمت رشت. واقعا؟ آره، فردا صبح را میافتیم. برو بخواب که صبح زود باید راهی بشیم. مونس خانم نگاه نگرانش رو به ما انداخت. حسین علی خان، شما ببری بهتر نیست؟ سیاوش بمونه اینجا، کاری بود انجام بده. حسین علی خان اما قاطعانه به من لبخندی زد. نه خانم، سیاوش بره خودش از باقر خان بپرسه ببینه این طلعت را گریشش کجاست بهتره. شاید اصلا رفته پیش فک و فامیلش، چه میدونم. اگه اینطور باشه شاید سیاوش کاری از دستش بر بیاد و بتونه کمکشون کنه. مونس خانم رو کرد به سیاوش و با نگرانی گفت سیاوش مادر، مراقب هستی؟ بله مادر، نگران نباشید. چکاوک، تو هم وسایلتو جمع کن که صبح زود خواستیم را بیفتیم معطل نشیم.
رفتم توی اتاق و ساکمو که هنوز باز نکرده بودم ریختم بیرون و توشو حسابی گشتم و دیدم واقعا اون داروی خوابی که داشتم همراه هم نیست. روزی که داشتم تو خونه ییلاقی سالارخان وسایلمو جمع می‌کردم تا با حسین علی خان راهی خونه‌شون بشم، اونقدر حواسم پرت خسرو و اتفاقات ناگواری که اون روز افتاده بود شده بود که اصلا حواسم نبود چک کنم ببینم اون دارو همراه هم هست یا نه. پس کار طلعت خودش بوده. اونو برداشته بود و به خورد کارگری که مراقب مرمر بود داده بود. ناامیدانه لباسامو جمع کردم و توی ساکم بستم و گذاشتم دم در. اون شب تا خود صبح خوابم نبرد. 1001 فکر و خیال به سرم میزد. صبح خروسخون با خسرو و گل بیبی خداحافظی کردم و از اون خونه بیرون اومدم. سیاوش اخماش تو هم بود و این اخمش داشت جون منو ازم میگرفت. مسیری که باید طی می‌کردیم مقدار زیادی پیاده روی داشت و ما باید از وسط جنگل میرفتیم تا به آبادی برسیم. 1 ساعت اول با سکوت عجیبی گذشت. اما من دیگه دووم نیوردم و گفتم خوبی سیاوش خان؟ برگشت و متعجب نگام کرد. چطور حال من یه دفعه برات مهم شد؟ از لحنش متوجه شدم داره بهم طعنه میزنه و گفتم حالا چرا طعنه میزنید؟ فقط حالتونو پرسیدم. بدون اینکه برگرده و نگام کنه در حالی که قدماشو تندتر کرده بود گفت صدای خنده‌هات با خسرو توی گوشمه که حالم اینجوریه. البته اگه برات مهمه. اینو گفت و ایستاد و برگشت. به محض اینکه توی چشمام زل زد با خودم گفتم عجب غلطی کردم ازش پرسیدم. که گفت واسه چی اینقدر با خسرو گرم میگیری؟ هان؟ خب اون گناه داره. دلم واسش میسوزه. خیلی تنهاست. چه گناهی؟ اگه دیر جنبیده بودیم اون الان قاتل خالم بود. کلافه گفتم چرا راجع بهش اینجوری حرف میزنی؟ من اصلا کاری نکردم سیاوش خان. فقط غذامو بردم و کنارش خوردم. گفتم تنهاست، برم پیش چکم روحیش بهتر بشه، زودتر حالش خوب شه. اون که دست نداره. لابو تو دهنش هم گذاشتی. ای بابا، خب مگه چیه؟ مریض بود. اصلا بار اول خود مونس خانم بهم گفت اگه میتونم سوپ بذارم دهنش. ناخواسته به روز اولی اشاره کرده بودم که تو دهنش سوپ گذاشته بودم. تو دلم لعنتی نثار خودم کردم و دیدم که سیاوش دیگه حرفی نزد. ولی صدای نفس زدنش توی گوشام میپیچید. عصبی قدم برمی‌داشت و میرفت و منم دنبالش مثل جوجه راه افتادم. سیاوش خان، چرا بازم ناراحتی؟ توضیح دادم که. چرا؟ میخوای بدونی چرا؟ بله، میخوام بدونم. مادر بزرگم به سالار خان پیشنهاد کرده تو رو واسه خسرو بگیرن و سر خسرو رو گرم کنن. به همین راحتی با رفتارت گند زدی به همه چیز دختر. یهو از حرکتی ایستادم و قلبم شروع کرد به تون زدن و همونطور که تو ذهنم خودم رو سرزنش میکردم گفتم به خدا من نمیدونستم اینجوری برداشت میشه. سالار خان چی گفتن؟ گفت چشم. ولی آخه نمیشه که. مگه این مادر بزرگ شما چی کار است که برای همه تعیین تکلیف میکنه؟ بزرگ فامیله. بزرگ میدونی یعنی چی؟ یعنی اون بگه نفس بکشید نفس میکشن، اون بگه نکشید نمیکشن. اون اگه بگه 2 نفر با هم ازدواج کنن حتما میکنن. کلافه گفتم من دیگه به این ییلاق بر نمیگردم. دیگه جلوی چشم شما نمیام. خوبه؟ من برم حل میشه؟ نه نمیشه شکاوک. خوب شد؟ حالا چرا داد میکشید؟ میترسم. عصبانی دستی پیشونیش کشید و گفت نمیفهمم تو دلت چیه که از روز اول تخت گاز فقط به من میگی نه. اینو گفت و در ادامهش احساس کردم میخواد حرفی بزنه، اما داره دست میکنه. بعد از لحظاتی سکوت ادامه داد اگه خسرو بیاد، اگه بیاد جلو زنش میشی؟ از حرفش یهو عصبانی شدم. نه، من اصلا نمیتونم زن کسی بشم. ساکت شد و خیره شد به چشمام. آخ از اون چشمای سیاهش که وقتی اینطور نگام میکرد دل و دینم رو میباختم. چرا؟ نکنه تو شوهر داری؟ دهنش نیمه باز بود و چشماش گرد شده بود. آب دهنم رو به سختی قورت دادم اما نتونستم هیچی بگم که عصبانی تر از قبل شد و گفت چرا حرف نمیزنی؟ جوابمو بده چکاوک. چی بگم؟ شوهر کجا بود؟ اصلا چی میگی واسه خودت؟ انگار با این حرفم خیالش راحت شده باشه. نفسشو بیرون داد و گفت پس نکنه به کاری که توی اون 1 سال میکردی ربط داره. همونی که به همه گفتی پیش ما بودی. سیاوش خان، مگه نمیگید مادر بزرگتون هر چی بگن همونه؟ پس چرا شما به حرفشون گوش نمیکنید؟ مگه نمیگن نباید با من ازدواج کنی؟ خب قبول کنی دیگه. چون من با بقیه فرق دارم. نمیخوام. دوباره ایستاد و به سمتم برگشت. چند قدمی برداشت و فاصلمون به اندازه 1 تار مو شد. ترسیدم و گفتم خواهش میکنم برید عقب‌تر. چرا؟ اینجا که کسی ما رو نمیبینه.
چرا اینجوری میکنید؟ چکاوک، نگاه کن تو چشمام. میخوام همونطور که تو چشمام نگاه میکنی بگی از من خوشت نمیاد. زود باش. سر بالا کردم و غرق نگاه اون چشمای مشکیش شدم. و تمام روزایی که تو خونه زیبر خانم کار میکردم از جلوی چشمام رژه رفتن. سیاوش با این همه حسن و کمالاتی که داشت و با این غیرتی که داشت اگه میفهمی طاقت نمی آورد. اصلا باید چجوری به آدمی که نه منو درست حسابی میشناخت نه خونه زیبر خانم رو میدونست کجای رشته ثابت میکردم که من دست نخورده موندم. نفس عمیقی کشیدم تا اشکم راه نیفته و گفتم سیاوش خان، من لیاقت این همه توجه و محبت شما رو ندارم. به لبم خیره شد. دستش آروم به بازوم نزدیک کرد اما لمسش نکرد. داری چکاوک، داری. و سرشو به صورتم نزدیک کرد و فاصله بینمون قد یه نفس شد. نفسی که سیاوش اومد کمش کنه اما من سرمو عقب کشیدم. احساس کردم حالش دست خودش نیست. سری از کنارش رد شدم و بی توجه به کار 2 دقیقه قبلش گفتم خیلی راه مونده. دستی به صورتش کشید و نفسشو پرهرس بیرون داد. نه، پشت اون درخت است. قدممو تندتر کردم و چند دقیقه بعد سیاوش به هم رسید. اما دیگه نه عقل داشت نه به هم متلک مینداخت. به حالت عادیش برگشته بود. توی راه قسمت‌های صعب و بور و سرسری دستمو گرفت و گاهی دور کمرم اونو حلقه میکرد. و امان از اون لحظات که قلبم انگار یخی که توی آفتاب قرار گرفته باشه سوق میشد. تا اینکه بالاخره به آبادی رسیدیم و از اونجا هم خودمونو به رشت رسوندیم. عمارت آقا بزرگ ساکت و آروم بود، اما از عمارت رسول سر و صدا می اومد. لابد واسه عروسی داشتن آماده می شدن. دیوار نیمه بلندی دور تا دور ساختمون کشیده شده بود و با یه دروازه از حیاط جدامون کرده بودن. صدایی نمی اومد و آقا جانم خونه نبود. با سیاوش به سمت اتاق آقا بزرگ راه افتادیم. تا خدمه بهش خبر دادن که من اومدم، سراسیم خودش رو به حیاط رسون. سلام آقا بزرگ. سلام جان آقا بزرگ. اومدی؟ بله اومدم. خوش اومدی. سیاوش خان، چرا شما زحمت کشیدید؟ پیغام میفرستادید، خودمون میومدیم دنبالشون. راستی طلعت کجاست؟ سیاوش سلام و احوال پرسی کرد و من گفتم براتون توضیح میدم آقا بزرگ. ما رو با اتاق کارش هدایت کرد و خودش هم نشست پشت میزش. چی شده دخترم؟ چرا بی خبر برگشتی؟ نگفتی طلعت کجاست؟ سیاوش به جای من ماجرا رو تعریف کرد و منم از طلعت گفتم. آقا بزرگ کمی تو فکر فرو رفت و بعد از دقایقی گفت زمانی که طلعت شد دایه پدرت یه زن بیوه بود. شوهرش از دوستان میرزا کوچک خان بود که تو درگیری کشته شده بود. خب زن زیرکی بود. بچه یه چیزی نداشت آقا بزرگ. چرا؟ یه دختر داشت تقریبا همسن و ساله سهراب. دخترش چی شد؟ گفت میذاره پیش مادرش و با ما میاد به رشت. و بعد کمی فکر کرد و ادامه داد اسم دخترشم بذار ببینم چی بود. آهان، ململ یا یه همچین چیزی. اینی کشیدم و گفتم مرمر دختر طلعته؟ شما خبر داشتید آقا بزرگ؟ آقا بزرگ متعجب نگام کرد. نه، ما هیچ وقت بچه‌شو ندیدیم. گاهی فقط طلعت میرفت بهش سر میزد یا لباسی چیزی براش میبرد. سیاوش رو کرد به من. تا همینجا هم معلومه ماجرا چی بوده. سیاوش خان، بذارید برن. به نظرم دنبالشون نرید. آقا بزرگ به پشتی صندلی تکیه داد و متعجب به روبرو خیره شد. وزیر لب زمزمه کرد طلعت اگه کاری رو انجام بده مولای درز اون کار نمیره. سیاوش آقا بزرگ رو خطاب قرار داد. چقدر احتمال میدید برگردن باقر خان؟ نمیدونم. مرمر رو که اصلا نمیشناسم. در حد همون چند باری که خونه سالار خان دیدمش. ولی طلعت دیگه هرگز بر نمیگرده. اون انتخاب کرده که باقی عمرش رو با دخترش بگذرونه. اینو از اونجایی میگم که سالهاست میشناسمش. بازی رو بامش آشنا. سیاوش هم گفت مرمرم فکر نکنم جرأتشو داشته باشه که برگرده. آقا بزرگ از سر جاش بلند شد. خب پس فکر کنم دیگه ماجرا همینجا مختوم است. سیاوش متفکرانه به نقطه خیره شد و من اجازه گرفتم برم عمارت خودمون. آقا بزرگ رو کرد به سیاوش. دخترم، به خدمه بگو یه اتاق به سیاوش خان بدن تا امشب استراحت کنه. نه باقر خان، ممنون از لطفتون. اما من باید برم خونه و یه سرم به شالیکوبی بزنم. باشه، هر جور میلت جوون. با آقاتم سلام برسون. به روی چشم، حتما. سیاوش با آقا بزرگ دست داد و خداحافظی کرد و رفت. بعد از رفتنش وارد عمارت خودمون شدم و به در و دیوارش نگاه کردم. وزیر لب زمزمه کردم بعد از 40 و چند سال بالاخره به بچت رسیدی. عجب زنی بودی تو طلعت. و روی تختم دراز کشیدم و تا خود تاریکی هوا خوابیدم.
از اون خوابایی که انگار از یه طوفان نجات پیدا کردی، از همونا که انگار مردی و تو این دنیا نیستی. که یهو با تکونای آقا جانم چشمامو به زور باز کردم. لبخند به لب بالا سرم ایستاده بود و نگام میکرد. سلام شازده خانم. سلام آقا جون. خوش اومدی. خوش گذشت. چه خبر و دخترم؟ همونجور که از روی تخت بلند میشدم گفتم ای بدک نبود. شنیدم طلعت و فراری دادی. اینو گفت و خندید. منم همراش خندیدم و گفتم عجب دایه مارمولکی داشتی آقا جان. نگاه مهربونش رو به هم دوخت و گفت هم شنیدم اون چی کار کرده و هم شنیدم تو چه کارا کردی. رفتی زن سالار خان رو نجات دادی؟ نجات که نه، حالا یکم فقط فضولی کردم تو کارشون. با این حساب خانواده حسین علی خان حالا درگیر مشکلاتشونن. چی بگم آقا جون؟ اینا رو ولش کنید. چه خبر از زهرا؟ زهرا هم برگشته. کی؟ پس چرا من ندیدمش؟ همون موقع نرفته برگشت. هرچی هم اصرار کردم بفرستمش پیش تو قبول نکرد. اما از وقتی برگشته روزا میره توی حیاط و میشینه روی صندلی و به یه نقطه خیره میشه و تا خود شب همونجاست. الانم گفتم بهش خبر بدن که تو اومدی بلکه بیا داخل. فاصله‌مو با آقا جون کم کردم و گفتم آقا جون. جانم دخترم. ما باید با هم یه صحبتی کنیم. چه صحبتی جونم؟ شما عاشق افسانه بودید؟ یه زمانی بله. از صراحت کلامش جا خورده. شاید انتظار داشتم انکار کنه یا اینکه بخواد قانعم کنه. پس چی شد؟ چرا رفتی دنبال مادرم؟ خب وقتی مادرتو دیدم خیلی ازش خوشم اومد. اخلاق تو رو داشت. به یه چیزی میچسبید ولش نمیکرد. زبر و زرنگ بود. رو پای خودش بود. عشق من به افسانه واقعی نبود. افسانه رو خانم بزرگ برام لقمه گرفته بود. واسه همینم تا زبیده رو دیدم اون عشق و عاشقی از سرم افتاد و فهمیدم نیمه گم شده من زبیده است. روم نشد بپرسم چی گذشته و جریان تولد من چیه و حرفایی که پشت سرم میزنم واقعی یا نه. واسه همین آروم گفتم پس چرا افسانه رو ولش نمی کنید؟ چکاوک جان میدونی چرا تو رو فرستادم بری ییلاق؟ با این حرفش دلم هوری ریخت. گفتم لابد میخواد به عشقش اعتراف کنه و بگه افسانه رو عقد کرده. با دلهوره اما آروم گفتم نه آقا جان. چرا؟ که یه صدای باز و بسته شدن در اومد و در اتاق که باز شد آقا جانم سرمو بوسید و گفت به خونه خوش برگشتی دخترم. زهرا با ذوق نگام کرد. اومدی آبجی؟ بلند شدم و دستامو از هم باز کردم و زهرا اومد سمتم و بغلم کرد. بچه چنان دلش نازک شده بود که یهو زد زیر گریه. آقا جانم رفت بیرون و ما تنها شدیم. زهرا چته؟ چرا چشمات گود افتاده؟ چرا اینقدر لاغر شدی؟ آخه مگه طاهر چی بهت گفته بود که اینقدر امیدوار شده بودی که حالا به این حال و روز افتاده باشی؟ اون چیزی نگفته بود آبجی. من یه غلطی کردم. یا امام غریب. چه غلطی زهرا؟ اون شبی که خونه آقا بزرگ مهمونی بود. یادته؟ یادمه. من تنها رفتم بیرون. با صدای لرزونی گفتم خب محمودم بیرون بود. دید حالم بده اومد پیشم. دامنمو چنگ زدم و گفتم فقط بگو چی کار کردی زهرا. بگو خلاصم کن. سرشو انداخت پایین و حقیقش شدت گرفت. گفت بریم اتاقش یه دارویی داره یکی از دوستاشون از فرنگ براش آورده. گفت اگه بهم بده حالم زود خوب میشه. دستمو با درموندگی بردم روی سرم و مشت کردم و گفتم زهرا چی کار کردی؟ نکنه ماچت کرده. گریه‌اش تشدید شد و سرشو بالا انداخت و گفت نه. دستشو به تنت مالید؟ نه. پس چه گویی خوردین حرومزاده مادر؟ دخترونگی ما ازم گرفت. چشمام سیاهی رفت و به دیوار پشت سرم تکیه دادم. احساس کردم قلبم داره از حرکت میسته. برای مدتی فقط صدای گریه کردن زهرا توی گوشم میپیچید. اما نمیتونستم جلوی خودم رو بگیرم و هیچی بهش نگم. واسه همین از بین دندونای کلید شدم گفتم باریکلا. خوب اجازه دادی طاهر انتقامش رو از پدر و مادرمون بگیره. خوب. آفرین بهت زهرا خانم. آفرین بهت. با این حرف من گریه های ریز ریز زهرا تبدیل به صدای بلند شد و آقا جانم که صدامون رو شنیده بود چند دقیقه بعد اومد داخل اتاق. چیه؟ زهرا چشه؟ زبونم نمیچرخید که حرف بزنم. اصلا چی باید میگفتم؟ سرم داشت میترکید و نمیتونستم این ماجرا رو حس کنم. که آقا جانم ادامه داد. میگم زهرا چشه؟ یکی محکم به بازوش زدم و گفتم زهرا خودت با آقا جان بگو چته؟ دستمو فشار داد و التماسو از توی چشماش خوندم. وقتی دیدم آقا جانم عصبیه و ممکنه خون به پا بشه، از طرفی هم اگه ماجرا لو میرفت محمود عوضی باید خواهرمو میگرفت و یه عمر زیر دست طاهر عذاب میکشید،
سرمو بلند کردم و با آقا جانم گفتم دلش درد میکنه آقا جان. الان میفرستم براش نباداغ و کاچی آماده کنم بدم بخوره بهتر بشه. آقا جانم با این حرفای من پیش خودش فکر کرد زهرا ماهانه شده. واسه همین آهانی گفت و رفت بیرون. بعد از رفتنش گوش زهرا رو گرفتم پیچوندم و گفتم این همه هشدار بهت ندادم؟ این همه نگفتم که مراقب باش؟ گفتم یا نگفتم زهرا؟ چرا اینجور خونه خرابمون کردی؟ چرا آینده خودتو سوزوندی؟ حالا چه گلی باید تو سرمون بگیری؟ همونطور که سرش زیر بود گفت چرا گفتی آبجی؟ به خدا گول خوردم. یعنی اصلا فکرشو نمی کردم این بلا رو سرم بیاره. لعنت به تو زهرا. لعنت به تو که اینقدر ساده لوحی، که به همین راحتی گول این خانواده عوضی رو خوردی. همونطور که تون اشکاشو پاک میکرد نگام کرد. آخه گفت منو میگیره آبجی. الان گرفت؟ آره. نه نگرفت. آره درست میگی زهرا، نگرفت. اما من ننه این پسره رو به عزاش میشونم. وایسا و تماشا کن. اینو گفتم و بلند شدم برم بیرون که جلومو گرفت. کجا میری آبجی؟ خفه شو زهرا، فقط خفه شو. لباستو بپوش ببرم یه قبرستونی ببینم کار دستمون نداده باشی. یه وقت میترسم آبستن شده باشی. یهو انگار زانوهاش سوس شده باشه افتاد زمین. زدم توی سرش و گفتم پاشو احمق، پاشو تا نکشتمت. پاشو بریم ببینم چه بلایی سرمون آوردی. توی اون لحظات فقط به این فکر میکردم که قبل از هر کاری باید کاری برای زهرا کنم. واسه همین دستشو گرفتم و به بهونه این که دلمون میخواد بریم دوتایی توی شهر یه قدمی بزنیم از آقا جانم اجازه گرفتیم و راهی شدیم. راهی شدم تا زهرا رو ببرم پیش قابله‌ای که همیشه میومد خونه زیور خانم و دخترها رو معاینه میکرد. تا زهرا رو دید گفت چشه؟ آبستنه؟ نه، آوردم شما ببینید بگید چشه. میخوای آبستن باشه یا نباشه؟ معلومه نباشه. به زهرا اشاره زد تا دراز بکشه و لباسشو زد بالا. بعد از کمی معاینه گفت نمیتونم تشخیص بدم. معلوم نیست. یکم دیگه باید صبر کنید بعد بیاریدش. و یه چند تا سوال از من و زهرا پرسید و دونه بدونه همه رو جواب دادیم. بعد از شنیدن حرفامون رفت و از روی اون یکی اتاق یه پاکت آورد و گرفت جلو. حل کن بریش تو آب بخوره. این واسه چیه؟ این واسه اینه که اگه آبستن باشه رد میکنه. خب اگه نباشه چی؟ ضرری نداره. نخوردنش بدتر از خوردنشه. اگه اینو بخوره و چیزی باشه رد میشه میره. اما اگه نه با شکم ور اومده باید بیای اینجا. اون وقتی که من کاری نمیتونم براش بکنم. با حالی خراب پاکتو گرفتم و پولو دادم و بیرون رفتیم. به محض اینکه وارد عمارت شدیم طبق دستوری که داده بود دارو رو داخل 2 لیوان بزرگ آب حل کردم و دادم زهرا بخوره و بردمش توی اتاق. مجبورش کردم روی تخت دراز بکشه و گفتم تا وقتی که من اجازه ندادم حق نداری پاتو از این اتاق بیرون بذاری. چشمی گفت و خطید و رفت زیر پتو. منم کلافه رفتم پشت پنجره و خیره شدم به بیرون و تو فکر و خیالات خودم غرق شدم و اونقدر عصبانی بودم که ماجرای آقا جانم به کل یادم رفت. اون شب بدون اینکه بهش سر بزنم رفتم به رخت خواب و صبح روز بعد خودم عازم منزل حسین علی خان شدم. سیاوش تنها بود. وقتی منو دید اون موقع از روز حسابی تعجب کرد. خوش اومدی. چیزی شده؟ آشفته لب باز کردم. طلعت ورپریده اگه بود راهنماییم میکرد. اومدم اینجا واسم یه آدم پیدا کنی بدون اینکه کسی بفهمه. چه جور آدمی چکاوک؟ برای چه کاری؟ یه لاته آسمون جلو بی غیرت. کنار رفت و گفت بیا تو با هم حرف بزنیم. نه، حرف نمیتونم بزنم. خب چرا این درخواستو از پدرت نکردی؟ چون مردای خونه نباید بفهمن. میگی چی شده یا نه؟ یه نفر میخوام که بره محمودو بزنه لتو پارش کنه. اونقدری که نتونه تو عروسیش تکون بخوره. با این حرفم خشمو توی چهرش کاملا میتونستم ببینم. محمود چیکار کرده؟ بگو خودم به حسابش میرسم. میگم نمیخوام مردای خونه بفهمن. منم همینجوری آدم بهت نمیدم. باشه ممنون. خودم یه راهی واسش پیدا میکنم. اینو گفتم و بی توجه به صدا زدنای سیاوش از در خونه‌شون خارج شدم و رفتم. و یادم اومد زیور خانم چند تا گماشته داشت که امنیت خونه رو تامین میکردن. خودمو به عمارت رسوندم و چادر سرم کردم و به بهونه مسجد راهی شدم. سر ظهر خودمو تو محله زیور خانم دیدم. کمی میترسیدم از کاری که میخوام بکنم. اما از دست محمود و خانواده عوضیشم کم عصبانی نبودم. در زدم و خود زیور درو باز کرد. تا منو دید لبش به خنده باز شد. برگشتی دختر؟ کارتون دارم. چی کار؟ یه نفر رو میخوام که زدم بلد باشه. که کیو بزنی؟ نشونیشو میدم.
مگه چی کار کرده؟ اخمش نشون میداد خوش نداره تو کارهای خانوادگی دخالت کنه. هیچ چیزی بر خانم. زده یه دختر بی‌پناه و بی‌عفت کرده. این بس نیست. کمی فکر کرد و گفت من گماشته خودمو بهت نمیدم. اما چی؟ برو راسته بزازا. اونجا سراغ اصغر چموشو بگیر. پول بدی بهش واسه هر کاری میکنه. خب اون که منو نمیشناسه. از کجا معلوم که قبول کنه واسم این کارو انجام بده؟ قبول میکنه. بگو از طرف زیور اومدم. چادرمو پایین کشیدم و تشکری کردم و بیرون رفتم. اما هنوز چند قدم نرفته بودم که دستی منو کشوند به عقب و من تا مجیدو دیدم یکی خوردم. شمایید؟ اینجا چی کار داشتی؟ هیچی. میگم اینجا چی کار داشتی؟ این محله درب و داغون و اون خونه بدنام. تو اینجا چی کار میکنی؟ بازومو از دستش خلاص کردم و خودمو نباختم و گفتم دنبال یه نفر میگردم محمود و تو میخوره هتک بزنه. اونقدر که عروسیش نشه. اصلا شما خودتون واسه چی اینجایی؟ من خونه حسین علی خان بودم که تو اومدی. سیاوش واسم تعریف کرد. فهمیدم باز میخوای خودتو به درد سر بندازی. گفتم بیام دنبالت. کلفتت فرار کرد کافی نبود برات. این دفعه میخوای چه دست گلی با بدی دختر؟ هرسی گفتم من باید این کارو بکنم. ول کنم نیستم. هیچ کسی هم نمیتونه جلومو بگیره. شما هم برید رد کارتون. چرا میخوای بزنیش؟ دلیلشو بگو. خودم مادرشو بازاش میشونم. اگه بگم به کسی نمیگید؟ نه بگو. چشماش قرمز بود و به شدت عصبانی بود. دلیل این همه تغییر رفتار مجیدو نمیدونستم و اصلا نمیدونستم میشه بهش اعتماد کرد یا نه. واسه همین سربسته گفتم محمود دامن یه نفر رو لکه دار کرده و نامردی کرده. باید تقاص بده. یهو با شنیدن این حرف منفجر شد و با صدای بلندی گفت دامن کیو؟ مجبورش میکنم عقدش کنه. ترسیده از حرفایی که زده بودم و همش هم به خاطر این بود که منو توی اون محله دیده بود و میخواستم حواسش رو پرت کنم. گفتم من نمیخوام اون دوتا با هم عقد کنه. نمیخوام یه اون بدبختی و بیچارگی نصیب اون دختر احمق بشه. فقط میخوام محمود شب عروسی شلاق باشه. نفسشو پر هرس بیرون داد و کلاف چنگی به موهاش زد. تو برو خونه. دیگه هم این طرفا نبینمت. یعنی چی؟ من میخوام برم راسته بزازا کار دارم. و اومدم برم که دوباره بازومو کشید و منو متوقف کرد. گفتم برو خونه بشین و تماشا کن چی کارش میکنه. واسه یه بارم که شده حرف گوش بده دختر یه چموش. کفری گفتم با من اینطوری حرف نزنید. سری تکون داد که ادامه دادم سیاوش خان کجاست؟ چرا اون نیومد دنبالم؟ چون سیاوش قرار کاری مهم داشت و باید حتما میرفت. کسی هم نبود که جای خودش بفرسته. منم خیالش رو راحت کردم که خودم دنبالت میام و هوا تو دارم. ترسا که توی چهرم دید گفت راستشو بگو. اون دختری که داری ازش حرف میزنی کیه؟ تو دلم گفتم لعنت به شانس من. اینو دیگه کجای دلم بذارم؟ اما واسه این که شک نکنه گفتم چه فرقی میکنه؟ فرق میکنه. باید بفهمم کیه تا بتونم کمکت کنم. فرض کن یکی از خدم است. باشه. تو برگرد خونه من خودم کارتو انجام میدم. گفتم پس این خودمون میمونه؟ بله. رازتو پیش خودم نگه میدارم. اینو گفت و به هم حالی کرد که سریعتر باید برگردم خونه. منم چادرمو مرتب کردم و سمت خونه را افتادم. نیمه های راه برگشتم و نگاه کردم و اثری از مجید خان ندیدم. انگار رفته بود. به خونه که رسیدم زهرا بیحال توی اتاق افتاده بود و میگفت ماهانه شروع شده. خدا رو شکر کردم و نفسی آسوده سر دادم. از خدمه خواستم براش کاشی بار بذارن و نواداغ آماده کنه و سعی کردم هر طور شده جلوی خشممو بگیرم و خریتاشو تلافی نکنم و حسابی مراقبش باشم و ازش پرستاری کنم تا یکم حال روزش بهتر بشه. یادم اونقدر مستعسل بودم که حتی پول نذر امام زده کرده بودم که این ماجرا به خوبی و خوشی تموم بشه. یه هفته ای زهرا بی حال و بی جون روی تختش افتاده بود و آقا میخواست بالا سرش طبیب بیاره، اما من به بهانه‌های واهی نمیذاشتم. در عوض با غذاهای مختلف تقویتش میکردم. ماجرای افسانه هم تو اون روزا به کل یادم رفته بود. تا اینکه یه شب آقا جانم منو خسته و کوفته توی ناهارخوری دید و اومد کنارم نشست. خسته شدی بابا جان؟ نه آقا جان، وظیفمه. کاش میذاشی طبیبو خبر کنه. نه نیازی نیست. حالش خوب میشه. اگه نیاز بود حتمی خودم بهتون میگفتم. باشه آقا جان. تو میگی خیالم راحته. و پا شد بره که گفتم چه خبر آقا جون؟ افسانه این طرفا نمیاد. آخه اصلا نمیبینمش. نه نمیاد. دیگه هم فکر نکنم بیاد. چرا؟ چون داره شوهر میکنه. با این حرف ذوق کردم و گفتم واقعا
با کی؟ نمیدونم. با آدم کله گنده تهرونی. شما ناراحتید آقا جان؟ نه، چطور مگه؟ هیچی. خواستم بگم اگر هنوزم خاطرش رو میخواید عقدش کنید. ما حرفی نداریم. زدن همون 2 جمله چنان جسارتی میخواست که من در خودم هرگز نمیدیدم که روزی به پدرم بگم بره و زن دیگه ای رو به جای مادرم بیاره. چشمام روی صورت پدرم و دهنم خوش شده بود. پس چرا حرفی نمیزد؟ لحظات کش می اومد و بالاخره آقا جانم لب باز کرد. کی بهت گفت من عاشق مادرت نبودم؟ هان، هیچی آقا جان. من به گذشته ها که نگاه میکنم مردی رو میبینم که خانواده دوست و مهربون بوده. ساده و دوست داشتنی. درست این زهرا. و به خاطر همون دل صاف و سادهش 17 سال تموم از داشتن خانواده محروم شده. برگشت و دوباره کنارم نشست. دستمو گرفت و گفت من گول نخوردم بابا جان. من واقعا از مادرت خوشم اومد. پس چرا دنبال افسانه بودید؟ واسه این که فکر میکردم افسانه تو دزدیدن و مجنون شدن من نقش داشته. با این حرف آقا جانم دنیا رو سرم خراب شد و گفتم نقش داشته؟ چشمش روی هم فشار داد. بله، داشته. خب چی کارش کردید؟ هیچی. گفتم ازش شکایت میکنم. بعدش چی شد آقا جون؟ غیب شد. الانم که اشرف خواهرش میگه داره شوهر میکنه بره تهرون. به خاطر این نشون میدادید عاشقشید. آقا جانم پا شد و رفت پشت پنجره ایستاد و همونطور که دستشو پشتش گذاشته بود و به بیرون خیره بود گفت من بعد از 1 سال اسارت و زجری که کشیدم دیگه اون سهراب سابق نیستم دخترم. ولی نمیخواستم دیگرون بفهمن. فیروزه اولین کسی بود که ماجرای من و مادرتو با آقا بزرگ گفت. فکر میکرد من هنوزم مثل سابق احمقم. ولی باید به اونم نشون میدادم که دیگه از این خبرا نیست. چجور نشون دادید؟ چی کار کردید آقا جون؟ رفت و اومد که تو رو واسه پسر بزرگش بگیره. گفتم مشکلی نیست. ولی قبل از عقد خونه‌ای که آقا بزرگ بهت داده رو به نام خودم میزنم. اونم رفت و دیگه برنگشت. به خاطر اینا منو از خونه دور کردید و فرستادی ییلاق. آره دخترم. تو تیز و باهوشی. نمیخواستم بفهمی و برنامه هام لو بره. از کاراییم که واسه سالار خان و خانواده‌اش کردی کاملا مشخصه که من اشتباه نمی‌کردم. با شنیدن اسم سالار خان از زبون آقا جانم گفتم ازشون خبر دارید؟ گلی رو به بهبوده. خونه حسین علی اقامت داره. میگن اون طبیب و حاذقم مرتب بهش سر میزنه. گفتم خب خدا رو شکر. واقعا آب و هوای ییلاقشون عالیه و تو خوب شدن حالش قطعا تاثیر داشته. بله. در ضمن گفتم واسه عروسی محمود خودشون میان رشت. بعدش ما رو واسه چند روز دعوت کردن ییلاق. گفتم انشالله. حالا عروسی کی هست؟ 5شنبه آخر همین ماه. به پنجره نگاه کردم و گفتم افسانه چرا شما رو دزدیده بود آقا جون؟ خودت چه فکری میکنی؟ نمیدونم. لابد کینه این 17-18 سال توی دلش مونده بود. آخه یه زن چقدر میتونه کینه‌ای باشه؟ نمیدونم آقا جون. شاید حق داشت. مسائل بین ما خوب تموم نشد. بعدم که با مجید ازدواج کرد و خوشبخت نشد. شاید اگه بچه دار میشد و خوشبخت میشد دست از سر منم بر میداشت و به این کینه قدیمی دامن نمیزد. از سر جان بلند شدم و رفتم پیشش. واقعا میخواید شکایت کنید؟ یه کارایی دارم میکنم. خانم بزرگ چطور؟ اون که تو اتاق ته حیاط زندانیتون کرده بود. اونو ولش میکنید. اونو به وقتش آقا بزرگ سر جاش میشونه. آقا جونم خبر نداشت که زهرا چه غلطی کرده و چه اتفاقی واسش افتاده و خانم بزرگ چه جوری انتقامش رو از هممون گرفته. اما من نباید میذاشتم پیروز این میدان خانم بزرگ باشه. باید هر طور شده بود زهرا رو شوهر میدادم. نگاهی با آقا جانم کردم و گفتم آقا جان. جانم. فکر کنم اوضاع خونه داره آروم میشه. درسته؟ آره بابا جان. دیگه جا افتادیم. دیوارم که کشیدیم و دیگه ارتباطمون خیلی باهاشون کم شده. به اینجا یه حرفش که رسید یکی از خدمه اومد و گفت آقا بزرگ آقا جانم رو صدا زده. بعد از رفتنش منم رفتم سراغ زهرا و دیدم پشت پنجره نشسته و بیرون رو نگاه میکنه. رفتم پشت سرش ایستادم و واسه چند لحظه دلم واسش سوخت. چشمش محمود بود که داشت با مادرش از در میرفت بیرون. دستم رو روی شونش گذاشتم و سرمو خم کردم طرفش. امروز حالت بهتره. میخوای بریم بیرون؟ کجا بریم آبجی؟ بریم کنار رودخونه. نمیدونه. بریم. لباسای قشنگشو که از بس لاغر شده بود به تنش زار میزد. پوشیدم تنش. و از خدمتکار کمی خوراکی گرفتم و دستشو گرفتم و دوتایی رو افتادیم سمت رودخونه. البته یکی از خدمه هم دنبالمون بود. اونجا که رسیدیم جای کمی دورتر از رودخونه روی چمنا سیراندازو پهن کردم.
خوراکی رو روش چیدم و به زهرا گفتم کنارم بشینه. زهرا، تو باید هرچه زودتر شوهر کنی. نیشخندی زد و گفت کی منو میخواد؟ دختری که دخترونگی نداشته باشه رو یه شب پسش میفرستن خونه ی آقاش. گفتم دختره ناقص العقل، این حرفا چیه که میزنی؟ هرچی بگی حقم آبجی. گفتم بالاخره هر کسی ممکنه تو زندگیش اشتباهاتی کنه. خب تاوانش رو هم میده. تو هم تاوان خودتو اینجوری پس دادی. خریت کردی و تاوانش رو با آبروت پس دادی. محزون نگام کرد. چه خوبه که تو عاقلی چکابک. وگرنه ماها هممون کلاهمون پس معرکه بود. به طعنه گفتم دارم میبینم. آهی کشید و ادامه داد. چرا زن سیاوش خان نشدی؟ آخه نمیشد زهرا. آخه چرا آبجی؟ پسر فوق‌العاده خوب و دوست داشتنی به نظر میرسه. تیپ و چهره و قد و بالاشم که 10 تا مرد میارزه. تو کل روستامون میگشتی یکی شبیهش پیدا نمیشد. گفتم منم یه غلطی کردم که الان نمیتونم به سیاوش فکر کنم. چی کار کردی آبجی؟ مهم نیست زهرا، ولش کن. نه آبجی، من که میگم شما آخرش به هم میرسید. خیلی خوب، باشه. یه چیزی بخور، باید برگردیم خونه. روزای بعد حال زهرا کم کم داشت بهتر میشد. گهگاهی پیاده روی میکردیم و گاهی هم با هم توی حیاط خونه سفره عصرونه مینداختیم و اینطور بود که روحیه زهرا به نظرم کاملا خوب شده بود و دیگه خبری از اون همه غم و اندوه نبود. منم مدام ازش میخواستم واسه عروسی محمود بهترین لباسی که میشه رو بپوشه. یادم آقا جانم خیاط یکی از مزونای معروف رش رو خبر کرده بود تا بیاد خونمون و برامون لباسامون رو بدوزه. اون روز وقتی خیاط اومد یه صندوقچه پر از پارچه‌های رنگارنگ با خودش آورده بود. من سبز کله قاضی برداشتم و زهر و زرد و دادیم برامون پیراهنای بلند با آستینای لختی بدوزه. مدلی که اون زمان خیلی روی بورس بود. و تا شب عروسی محمود دائم زهرا رو با خودم می‌بردم بازار و واسه خودم و خودش چیز میز می‌خریدم. کاری که متاسفانه 17 سال آرزوشو داشتیم و نمی‌شد. و با این کار دلم می‌خواست هوای اون عشق و عاشقی رو اون شکستی که خورده بود و اثرش بندازم. الحق که آقا جانم هم هیچ چیزی واسمون کم نمیذاشت و هر چیزی که دلمون می‌خواست و لب‌تر می‌کردیم روز بعد فراهم بود و جلو رومون گذاشته شده بود. اون روزا ما هر آرزویی داشتیم و اون واسمون برآورده می‌کرد. یادم با رسیدن شب عروسی و عملی نشدن وعده مجید خان توی دلم خودم و لعنت می‌فرستادم که چرا بیخود بهش اعتماد کردم و از دست خودم حسابی هرسم گرفته بود. ولی دیگه نه زمانی مونده بود و نه راهی واسم مونده بود. نمیتونستم برم دنبال بزن بهادر رو، نمیتونستم خودم کاری کنم. واسه همین صبر کردم تا مجید خانو توی مهمونی ببینم و خودم ازش بپرسم که چرا به وعدش عمل نکرده. از صبح تو پنجره میدیدم که کل عمارت در حال تکاپوان و همه لباس پوشیده آماده رفتن بودیم. توی حیاط فرش پهن کرده بودن و مهمونا از دور و نزدیک خودشونو به حیاط خونه آقا بزرگ رسونده بودن. گوشه از حیاط نمایش روحازی برپا بود. اون طرف هم یه آقایی بود که با میمونای کوچیک و بزرگش نمایش اجرا می‌کرد و اون طرفترم یه مطرب واسه جوونا آهنگ می‌نواخت. با زهرا یه گوشه لابلای جوونا نشستیم. گاهی رقص و گاهی شادی برپا بود. زهرا کمی دماغ بود، اما همین که مطرب آهنگ محلی زد با ذوق به من نگاه کرد. منم ذوق توی چشماشو که دیدم دلم نیومد همونجور بی تفاوت بشینم. دستشو گرفتم و دوتایی رفتیم وسط و اونقدر محلی رقصیدیم و اینقدر بالا و پایین پریدیم که چشمای همه از کاسه داشت در می اومد که چطور دوتا نوه باقرخان اینطور مجلس رو گرم کردن. اما با ورود مونس خانم و حسین علی خان واسه عرض ادب پیششون رفتن. یونس و سیاوش و خواهرشون و داماداشون هم اومده بودن. نشستیم دور هم و مراسم ادامه دار شد. از خسرو خبر گرفتم، گفتن خوب شده و اومده رشت. مجید اما هنوز نیومده بود و هیچ خبری هم ازش نبود. منم روم نمیشد چیزی بپرسم. حتی محمودم هنوز قدم به مجلس نذاشته بود. با نزدیک شدن به زمان شام پشپشی توی مهمونا رو افتاده بود. عروس نشسته بود و داماد هنوز نیومده بود. چشمای بابا قوری رسول هم دائم دنبال پسرش این طرف و اون طرف میگشت تا اینکه طاقت مهمونا تموم شد و سفره شامو انداختن. بعد از شام باید عروس و داماد به هجله میرفتن، اما هنوز محمود نیومده بود. طاهره و رسول مثل اسفند روی آتیش میرفتن و میومدن و از مهمونا عذرخواهی میکردن و وعده میدادن که الانه که محمود برسه. چشم منم مدام به در بود که بالاخره مجید خان با لبخند وارد شد. کت و شلوار و کراوات مرتبی پوشیده بود و صورتش رو اصلاح کرده بود و مثل همیشه با غرور و صلابت وارد مجلس شد و صاف اومد قسمت مخصوص جوونا و برعکس همه مواقعی که با اخم بهم نگاه میکرد به روم لبخند زد و چشمکی زد.
نمیدونم چرا، اما با این کارش یه جورایی دلم قرص شد و حد زدم کار خودشو کرده باشه. که درست حد زده بودن. 1 ساعت بعد، درست زمانی که عده‌ای از مهمونا بلند شده بودن که برن، 2 نفر محمود و آشولاش آوردن وسط حیاط. رسول و طاهره هراسون دویدن بالا سر پسرشون و عروس با چشمای گریون به شوهرش نگاه میکرد که یه نفر داد کشید. برادراش کتکش زدن. برادرای دختری که محمود بی‌عفتش کرد. و به همین سادگی شایعه اون عروسی رو با اون همه بریز و بپاش و دبدبه و کبکبه از هم پاشون. چشمای عروس گریون شده بود و چشمای من برعکس خندون. نزدیک مجید رفتم و آروم گفتم ممنونم مجید خان. دلت خنک شد؟ بعد جوری. یه کاری کردم تا آخر عمر اسم روش بمونه. گفتم واقعا برادرای دختره زدنش؟ دست به جیبش برد و سر بالا کرد. من گفتم اینجوری بگن. سوخ زده گفتم واقعا گل کاشتید. دستتون درد نکنه. این در ازای جون مادرم. حالا دیگه بی حساب شدی. لبخند زدم و رفتم کنار زهرا. دیدم با بغض داره به عروس نگاه میکنه. نوشنوشی کردم و گفتم دیدی چطور حیثیتشون به باد رفت؟ زهرا گفت کی زده لتو پارش کرده؟ الهی دستش بشکنه. متعجب به صورتش خیره شدم و نیشگونی از بازوش گرفتم که آخش رفت توی آسمون. دختره یه دیوونه. اینو گرفتم که تا عمر داری دردش یادت بمونه. تو واسه کی داری دل میسوزونی؟ مگه عقل تو از دست دادی؟ با اون همه بلایی که این سرت آورده بازم دلت به حالش میسوزه؟ سرشو انداخت پایین و گفت باشه آبجی، ببخشید. توی مجلس همهی برپا بود. همه مهمونا متفرق شده بودن و کلیشون رفته بودن و همه حواسا به سمت محمود و تنها شلا شدش بود. زهرا هم انگار حالش بد شده باشه راه افتاد بره سمت خونه. اومدم برم دنبالش که صدای آشنایی از پشت سر اسمم آورد. برگشتم و دیدمش. سیاوش بود. سلام کردم و با دلخوری جوابمو داد. بیا اون پشت با هم حرف بزنیم. چیزی شده؟ تو محمودو به این روز انداختی؟ من؟ نه. اون روز بعد از خونه ما کجا رفتی؟ چطور؟ بازومو گرفت و گفت میخوای دیوونم کنی؟ آره. نه سیاوش خان، چتونه؟ الان یکی ما رو اینجوری میبینه. بی توجه به من ادامه داد. اون دختری که به مجید گفتی محمود بی‌عفتش کرده. به اینجای حرفش که رسید نفسش رو فوت کرد و رگ گردنش رو دیدم که آشکارا برجسته شده بود. نگاهش رو ازم دزدید و بعد از اینکه به خودش مسلط شده ادامه داد. تو بودی؟ گفتم من 100 سال سیا اینا رو توی طویله خونم هم جا نمیدم. چه برسه به خلوت و تنهایی. اونقدر هم بی دست و پا نیستم که کسی بخواد به زور بلایی سرم بیاره. چشماشو بست و انگار خیالش راحت شده باشه نفسی از سر آسودگی بیرون داد. اما هنوز دستش به بازون بود. خودمو خلاص کردم و گفتم سیاوش خان، این آخرین باریه که بهتون اخطار میدم. جوری رفتار نکنید که انگار نامزدی بین ما برقراره. شما یه آدم غریبه اید واسه منم هیچ خوشم نمیاد کسی منو با یه مرد غریبه ببینه و واسم حرف در بیاره. اینا رو گفتم و رفتم. ولی دلم 1000 پاره بود. خودش خبر نداشت چقدر دلم براش پر میکشید. چطور قلبم تو سینه با دیدنش بیقراری میکرد. چطور دست و پام میلرزید و دین و ایمونم رو میباختم. چطور وقتی عصبانی بود و اخم میکرد دلم آتیش میگرفت و میخواستم پر بکشم برم سمتش. دستشو بگیرم تا از دردی که میکشه کم کنم. اما نمیشد. سیاوش طاقت شنیدن گذشته منو نداشت. اصلا انصافم نبود پسری به این خوبی گرفتار دختری با عقبه من بشه. دندونامو محکم روی هم فشار دادم تا اشکم نریزه. اما به محض اینکه گل دست خاتونو در حال پچ‌پچ کردن با آقا بزرگ دیدم قلبم از حرکت ایستاد. رفتم جلوتر و سلام کردم. خاتون به سردی جوابمو داد. ولی آقا بزرگ دستشو برد پشتم و منو به خودش نزدیک کرد. گل دست خانم، هر وقتی هم کردید ما در خدمت شما هستیم. خاتون ابرویی بالا داد. دست به عصاش برد و با صلابت جواب داد. به زودی برای امر خیر قدم به خونتون میذاریم. رسم نامزدی نداریم و زود عروسو میبریم. پس آماده باشید باقر خان. اینو گفت و از پیشمون رفت. رو کردم با آقا بزرگ. آقا بزرگ، خاتون چی کار داشت؟ قراره بیان خواستگاری زهرا. با این حرفش دنیا روی سرم خراب شد و با ترس پرسیدم واسه کی؟ کمی فکر کرد و گفت نمیدونم آقا جان. اصلا یادم رفت بپرسم. اونم هیچی نگفت. یعنی شما نپرسیدید؟ نه، اصلا مهلت نداد. منم سر جریاناتی که پیش اومده اونقدر ذهنم پریشون بود که یادم رفت بپرسم. چه میدونم؟ احتمالاً برای یونس. چون سیاوش که نمیشه.
اون شب حتی آقا بزرگم از ماجراهای پیش اومده حسابی خسته بود و نمیدونست گلدست خانم چیا بهش گفته. پریشونیشو که دیدم گفتم خوبید آقا بزرگ؟ دست به سرش برد و گفت نه، میتونی منو کمک کنی برم به اتاقم؟ دستشو گرفتم و دوتایی از میون جمعیت کمی که مونده بودن و جلوی چشمای اونا به سمت اتاق خوابش رفتیم. دستشو محکم فشار داد و گفت دیدی چطور آب روی خانوادگیمون رفت؟ گفتم دیدم آقا بزرگ. خانواده عروس چیزی گفتن؟ معلومه. عروسو بردن خونشون و گفتن هر وقت محمود خوب شد بیا توضیح بده ماجرا چی بوده. منی که جیگرم حسابی حال اومده بود در جواب آقا بزرگ گفتم خب چرا الان شما ناراحتید؟ آبروم رفت دخترم. نمیدونم چرا این بچه‌ها با زندگی من اینجوری بازی میکنن. آبرویی که یه عمر به سختی جمع کرده بودم یه شب دود شد و رفت هوا. از فردا 1000 حرف و حدیث پشت سرمونه. اینا رو گفت و با همون لباسای پلو خوری توی رخت خواب دراز کشید و چشماشو بست. حال ناخوش آقا بزرگ تنها چیزی بود که منو ناراحت میکرد و از پا در میآورد. اما دروغ چرا؟ از انتقامی که گرفته بودم توی دلم بشکن میزدم و به بساطی نگاه میکردم که داشت جمع میشد و چراغ اتاق محمود که تو خونه رسول روشن بود. عمارت ما اما تاریک بود و هیچ صدایی نمی اومد و همه غرق در خواب بودن. آروم قدم به سالن گذاشتم و بعد به سمت اتاق خواب حرکت کردم که صدای نفس زدنی به گوشم خورد. اول مشغول شدم اما بعد به خودم گفتم لابد زهرا بدخواب شده. واسه همین سری به سمت اتاق خواب رفتم و در رو باز کردم که حس کردم چیزی درست نیست. چراغ نفتی رو روشن کردم اما با چیزی که دیدم یه آن احساس کردم قلبم از حرکت ایستاد. احساس می‌کردم خوابمو دارم خواب می‌بینم اما نه، واقعیت بود. زهرا کمجون و بیرمق از میخ بالای سقف آویزون شده بود. مدتی طول کشید تا درک کنم چی به چیه و بعد از اون درجا با صدای جیغ دادم آقا جونم اومد بالا پیشمون. توی تاریک و روشن هوا اما چهره آقا جونم رو که پر از ترس بود دیدم. دوی زهرا رو بیاره پایین و من فقط تماشاش کردم. رو سریشو به سقف بسته بود و به زور خودشو از اونجا آویزون کرده بود. صورتش کبود بود و دستاش سرد. 2 زانو خوردم زمین و زدم زیر گریه. از زمین و زمان، از خدا، از سرنوشتی که زورش از زور من بیشتر بود و داشتم پنجه‌هاشو روی گلو و سینم به خوبی حس می‌کردم. با مشت به سینم کوبیدم و اسمشو صدا زدم. آقا جانم اما آرومتر از من بود. راه نفس زهرا رو باز کرد. سینه‌شو فشار داد و بعد از مدتی تلاش بالاخره نفسش برگشت. و من میونه گریه‌هام با ذوق گفتم شکمش تکون می‌خوره آقا جان. آقا جانم اینو که شنید عقب نشست و شروع کرد به فریاد کشیدن. حالا نوبت من بود. با پاهای بیجونم دویدم دنبال یه جرعه آب خنک و اونو آوردم بریزم تو حلق زهرا اما نمیتونست دهنشو باز کنه. چند قطره آب تو صورتش باشیدم و همین که چشمشو باز کرد آب ریختم تو دهنش. نفس عمیقی کشید و منم این آقا جانم کناری وا رفتم. فقط با چشمای اشکیم نگاش کردم و پرسیدم من که تو تموم این مدت تنهات نذاشتم. کمک کردم تموم مشکلات تو حل کنی. درد تو به جون خریدم. فقط به من بگو چرا زهرا به گریه افتاد و دستش رو روی صورتش گذاشت. من خیلی تنهام آبجی، خیلی تنها. گفتم زهر ما رو آبجی. آقا جانم از جا بلند شد و بدون اینکه حرفی بزنه از اتاق بیرون رفت اما حالش خیلی خراب بود و من بیچاره نمیدونستم تو اون اوضاع احوال کار درست چیه. باید به زهرا برسم یا به آقا جانم. میترسیدم خدای نکرده بر اثر این همه فشار و بدبختی که سرش ریخته بود قلبش دوام نیاره و از حرکت بایسته. اما توی اون لحظات تنها کاری که از دستم برمی اومد این بود که زهرا رو آروم توی تختش دراز بدم و نوازشش کنم تا خوابش بره. خودم هم تموم شب بالا سرش بیدار نشستم و فکر کردم. آقا جانم توی حیاط قدم میزد و آشفته تر از من بود اما آدمی نبود که دردشو نشون بده. واسه همین از فردای اون شب ما کمتر از همیشه دیدیمش. یا بیرون بود یا در حال قدم زدن توی حیاط. البته چند باری اومد سراغ من و میخواست علت کار زهرا رو جویا بشه ولی من هر بار به طریق اونو از سر خودم باز کردم. زهرا هم که حال درستی نداشت و همه اینا منو منزوی تر از همیشه کرده بود. دلم بدجوری واسه مادرم تنگ شده بود. یه روز صبح اول وقت از آقا جانم اجازه گرفتم تا برم روستا سری به مادرم بزنم. یه نفر از خدمه که بیشتر از همه بهش اطمینان داشتم رو هم گذاشتم مراقب زهرا باشه و خودم راه افتادم. آرامگاه خلوت بود و هیچ کسی داخلش نبود. داشتم با خودم فکر می‌کردم که چقدر زندگیم از آخرین باری که اینجا بودم عوض شده بود. قبر مادرم حسابی تمیز بود. چند تا بوته گل وحشی هم دورش سبز شده بودن. دست کشیدم به سرش و گفتم سلام مادر جان. میشنوی صدامو؟ چکاوکم.
دخترت. مادر، من کم آوردم. نمیتونم به مردی که دوستش دارم فکر کنم. نمیتونم خانواده‌مون رو جمع کنم. تمام بچه‌هات یه جوری بدبخت شدن. زهرا یه جور، اون دوتا هم یه جور. منم که بهتر از همه میدونی. یه جور دیگه بدبخت شدم. مادر جان، دعا کن واسم. دعا کن که بدجوری گرفتارم. سرشو بوسیدم و به سمت خونه دایی رو افتادم. دلم واسهشون لک زده بود. در زدم و وارد شدم. زن دایی داشت حیاط آب و جارو میکرد. تا منو دید جارو رو انداخت و دستشو باز کرد. خودمو انداختم تو بغلش و سرمو بوسید و گفت: سلام جان دلم. چه خبر از این ورا؟ چشممون روشن. چرا پیغام نفرستادی که داری میای؟ دلم واسهتون تنگ شده بود زن دایی. شما چرا دیگه به ما سر نزدید؟ چی بگم چکاوک جان؟ فرصت نمیشه که بیای. میدونی که چقدر کار سرمون ریخته. البته دایید با پدرت در ارتباطه. میگه اینجوری هم از حال بچه‌ها با خبرم، همین که خدای نکرده اگه مریضی سهراب اوت کنه متوجه میشم. نشستم روی سکو و آه کشیدم. سندایی، آقا جانم مریض نبوده. اومد کنارم نشست و با تعجب گفت: پس چی بوده؟ نامزد سابقش اونو دزدیده بوده تا ازش انتقام بگیره. وا، چرا آخه؟ چه میدونم. لابد میخواسته یه کاری کنه آقا جانم دوباره اون وسط خانومو بگیره. حالا چطوره؟ خوبه؟ آره شکر. آقا جانم عالیه. اما زهرا چی؟ زهرا داره جونمو میگیره زندایی. واسه چی؟ میگه تنها. سری تکون داد و گفت: خب معلومه تنهاست. دختر به سن و سال شما باید شوهر کنه. نباید تو خونه تنها بشینه. گفتم: خب مگه شوهر کشکیه؟ وقتی خواستگاری نداره به کی شوهرش بدیم؟ برگشت سمتم و با قیس نگام کرد. وقتی چپیدین ته خونه و هیچ کسی شما رو نمیبینه، کی میخواد بفهمه تو اون خونه دوتا دختر مجرد هست؟ که بیاد و ازتون خواستگاری کنه؟ هان؟ گفتم: خب چی کار کنی؟ کجا بریم زندایی؟ صداشو آورد پایین و گفت: چی بگم زندایی؟ یکی از جاهایی که همیشه واسه دخترها خواستگار پیدا میشه حمومه. گفتم: خب توی اون عمارت درندشت هر خانواده‌ای یه حموم واسه خودشون دارن. واسه چی بریم حموم بیرون؟ ای بابا، من چی میگم تو چی میگی؟ میگم برید اونجا 4 تا آدم شما رو ببینه، بپسنده و بیاد خواستگاری. بالاخره از بین 10 تاشون یکیش خوب از آب در میاد که بتونید بهش شوهر کنید. پاهامو تابی دادم و به حرفای زندایی خوب فکر کردم. همچین بیرا هم نمیگفت. به جای اینکه هی سیاوش رو از خودم دور کنم و 2 دستی تقدیم زهرا بکنمش تا بعد یه عمر بخوام هر روز راه و بیراه ببینمش و حسرت بخورم، یه آدم دیگه واسش پیدا میشد. تو افکار خودم بودم که دایی رسید. کمی با دایی دور هم نشستیم و گپ و گفت کردیم و بالاخره موقع برگشتن رسید و من با خدمتکاری که آقا جانم پیام فرستاده بود برگشتم به رشت. روز بعد اما رفتم اتاق آقا جانم. در زدم و وارد شدم. با دیدنم لبخند کمرنگی روی لباش نقش بست و گفت: خوش اومدی بابا. بیا داخل. در رو بستم و رفتم روی مبلی که گوشه اتاق بود نشستم و گفتم: خوبید آقا جان؟ نه، خوب نیستم. چرا؟ اون شب نحس و اون حال و روز زهرا یه لحظه از جلوی چشمم کنار نمیره. تو هم که نم پس نمیدی. چرا این کارو با خودش کرده بود؟ گفتم: بالاخره جوون آقا جون. تو این سالا هم کم بدبختی نکشیدیم. سن و سالی نداشتیم که مادرمون فوت شد. شما هم که ما رو ترک کرده بودید و هیچ خبری ازتون نداشتیم. اونم که از برادرام. خب ظرفیت آدما هم با هم متفاوته. زهرا هم کم آورده. احساس تنهایی میکنه. از ترس اینکه من شوهر کنم و تنها بمونه هم حالش روز به روز بدتر شده و به لحاظ روحی کم آورده. بعدم که دست به اون حماقت زده. اما الان بهتره. تازه زندایی امروز یه پیشنهاد خوب بهم داد. آقام که معلوم بود از حرفام حسابی به هم ریخته، سرشو بالا آورد و نگام کرد و گفت: چه پیشنهادی آقا جان؟ هر کاری لازم باشه میکنم، فقط حال شماها خوب باشه. نمیخوام از بابت شماها اینقدر دغدغه‌مند باشم و همش نگران باشم که بلایی سر خودتون میارید. نگران نباشید آقا جان. 4 چشمی زهرا رو میپام. زندایی پیشنهاد میداد بیشتر ببرمش بیرون. من که حرفی ندارم آقا جان. برید بازار خرید کنید. آره آقا جان، میدونم. دستتون درد نکنه. شما واسمون سنگ تموم میذارید. بازارم خیلی بردمش. اما زندایی میگفت مثلا امامزاده‌ای برید، چه میدونم، حموم عمومی جایی برید، جایی که آدمای زیادی باشن و بشه باهاشون یکم حرف زد. آقا جانم متعجب نگام کرد. حموم عمومی؟ مگه توی عمارت حموم نیست؟ بله،
هست. اما خب اینجا تنهاییم. اونجا میریم 4 تا زن و دختر میبینیم، باهاشون گپ و گفتی میکنیم، روحیمون هم باز میشه. خدا رو چه دیدی؟ شایدم اصلا همونجا یه خواستگار خوب واسه زهرا جور شد. آقا جانم مستاصل از سر جاش بلند شد. کلافه دستی به موهاش کشید و گفت نمیدونم آقا جان. هرچی صلاح میدونی همونو انجام بده. این روزا بد جور نبوده مادرت آزارم میده. کاش بود. که اگه بود حال و روز هیچ کدوممون اینطور نبود. خوشحال از این که تونسته بودم آقا جانم رو راضی کنم تا به حموم عمومی شهر بریم. به اتاقمون برگشتم. زهرا دماغ گوشه‌ای نشسته بود و زانوهاشو بغل گرفته بود. رفتم کنارش نشستم و گفتم زهرا موافقی فردا بریم حموم؟ حموم؟ آره، حموم عمومی. نمیدونم. باشه بریم. از فردای اون روز قرار گذاشتم هفته یه بار با هم بریم حموم عمومی. 1-2 بار اول که رفتیم خبر خاصی نبود. کسی هم زیاد با همون گرم نگرفت و با کسی هم صحبت نشدیم. اما بعد از 2-3 بار رفتن با کلی زن و دختر دوست شده بودیم و اونجا حسابی با هم میگفتیم و میخندیدیم. طوری که اصلا فراموش کرده بودم هدفم از این حموم اومدن چی بوده. تو این مدتم رسول آقا بزرگ تونسته بودن تازه عروس محمودو برگردونن به خونه. که یه روز دختر کم سن و سال از عمارت آقا بزرگینا همراه ما راهی حموم شد. میگفت از خدمه عمارته و خانم بزرگ شنیده ما تنهایی میریم حموم، بهش امر کرده تا ما رو همراهی کنه. با اینکه دوست نداشتم با هیچ کدوم از افراد عمارت خانم بزرگ دمخور بشم و هم صحبت، اما واسه اینکه یه وقت آقا جانم بشنوه و نذاره که ما بریم و بیایم قبول کردم. از اون ورم بعدم نمی اومد یکی باشه بخشه هامونو بیاره و پشتمونو مشت و مال بده. واسه همین بدون چون و چرا قبول کردم با همون بیاد. دخترکم که معلوم بود اولین بارشه حسابی سوق زده بود از اینکه همراهمون شده. دستای پرزور و قوی هم داشت و ما رو حسابی مشت و مال میداد. ما هم بعدمون نمی اومد و این شد که هر وقت می‌خواستیم بریم اون هم با خودمون می‌بردیم، تا اینکه یه بار که تقریبا بار 5 یا 6 بود که به حموم عمومی می‌رفتیم، موقع برگشت دیدم عمارت ما غلغله است. قیامتی بود و سر و صدایی برپا شده بود که بیا و ببین. با زهرا ترسیده قدم به عمارت گذاشتیم. از مهمون خونه سر و صدایی میومد. به سمت اونجا رفتیم. در باز بود و به محض اینکه وارد شدیم دیدم تمام اهالی خونه دور تا دور سالن نشستن. آقا جانم رو غمگین دیدم یه گوشه ساکت نشسته و پایینو نگاه میکنه. تا ما رسیدیم خانم بزرگ به حرف اومد. اینهاش خودش اومد. قالب تویی کردم و دلم گواهی بد داد و گفتم اینجا آخر خطه. حتمی ماجرای محمود لو رفته و همه فهمیدن لط و پار شدنش تقصیر من بوده. واسه همین تو آسونه‌ای در خشکم زد و فقط نگاه میکردم که یهو چشمم به 2 تا مرد افتاد که یه گوشه نشسته بودن و سرشون پایین بود. 2 مردی که من هرگز توی عمارت یا هیچ کجای دیگه ندیده بودم. خانم بزرگ رو کرد به من و گفت چکاوک بیا داخل دخترم. بعد از اون اوایل که نقاب به چهره زده بود و خودش رو یه مادر بزرگ مهربون نشون داده بود، این اولین باری بود که اینطوری خطابم میکرد. واسه همینم دلم شور افتاد. چند قدمی جلوتر رفتم. زهرا هم پشت سرم اومد. رسول به مرد اولی اشاره زد و گفت نگاه کن ببین خودشه. مرد دست باچه سرش رو بالا آورد. دومی هم همینطور. و هر دو به من و زهرا که ایستاده بودیم چش دوخته بودن. رسول با اون لبخند کریه و ذوق وصل نشدنیش گفتید برادرزاده منو از کجا میشناسید؟ توی اون لحظات خونه دور سرم میچرخید و وقتی اون 2 تا مرد زبون باز کردن و اون جمله از دهنشون بیرون اومد دنیا رو سرم خراب شد. خونه زیور خانم آقا. گفت خونه زیور خانم و چشمای من سیاهی رفت. دستمو به زهرا تکیه دادم تا نیفتم. اما من هرگز اون مرد رو ندیده بودم. مطمئن بودم. رسول بادی به قبقب انداخت. خب خونه زیور خانم اونجا دیگه کجاست؟ یکی از مردا گفت جاییه که زنای بدکار کار میکنه. آقا بزرگ قندونو با حرص پر کرد و خورد تو سر مرد و در جا خون را افتاد. اما مرد نفسش در نیومد. زهرا دستش رو حائل کرد زیر بغلم و گفت اینا چی میگن آبجی؟ با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفتم نمیدونم. من هرگز این 2 تا مردو هیچ جایی ندیدم. آقا بزرگ با عصبانیت رو کرد به رسول. دیدی رسول؟ دیدی چرت و پرت بود؟ حالا باز بگو ندرسته. رسول اما مرموزانه لبخند زد. میگن یه نشونی ازش بلدن. که یهو مرد دوم به حرف اومد. آقا ما دیدیم توی این عمارت رفت و آمد داره. گفتیم از شما سوء استفاده نکنه بیاین بهتون بگیم. آخه این دختر خیلی حقه بازه. با صدای لرزون اما عصبانی گفتم چی میگی مردک؟ تو اصلا کی هستی؟
تمام بدنم میلرزید و حرص کل وجودمو گرفته بود. میدونستم رسول داره برام پاپوش میدوزه و چون خودش نمیتونست بگه منو کجا دیده داره اینجوری منو خراب میکنه. خانم بزرگ فاتحانه لبخند به لب زد. کسی نمیتونه به دخترای این خونه تهمت بزنه. بندازیدشون بیرون. مرد به التماس افتاد. ما دروغ نمیگیم خانم. با همین زاغی خوابیدی. هر دوتامون پشت هم تو 2 ساعت مختلف. آقا جانم که خون جلوی چشماشو گرفته بود عصبانی خیز برداشت به سمتشون که بزنتشون، اما رسول اجازه نداد. آقا بزرگ داد زد و نگهبانو خواست، اما خانم بزرگ دستشو بالا برد. صبر کنید قادر خان. و رو کرد به 2 مرد. اگه راست میگید یه نشونه بدید تا باور کنی. آقا جانم داد زد. بس دیگه خانم بزرگ. بندازید بیرون 2 هرزه حرومی رو. رسول خودت هم گورتو از این خونه گم میکنی بیرون. رسول خونسرد نگاهی به آقا جانم کرد. تون نرو داداش کوچیکه. چند لحظه وایسا ببین چی میگن. مرد اولی با صورتی خونالود به حرف اومد. پشت اینجاش آقا. پشت اینجاش ماه گرفتگی داره. دستشو گذاشته بود انتهای کمرشو به اونجا اشاره میکرد. قلم از شنیدن این حرف از تپش ایستاد. دهن همه باز مونده بود و چشما روی من خیره بود و همه منتظر بودن من حرفی بزنم که خانم بزرگ گفت خودم باید ببینم. همون لحظه اما آقا جانم و آقا بزرگ هر دو جوشی شدن و 2 نگهبان اومدن اون 2 مردو پرت کردن بیرون. رسول اما سود زنان دستشو کرد توی جیبش و از خونه بیرون رفت. خانم بزرگم بلند شد و از اتاق بیرون رفت و گفت چکاوک بیا دنبال من. پاهم نمی رفت. خانم بزرگ اینو گفت و احساس می کردم قرار منو به سلاخ خونه ببرن. خانم بزرگ وارد یکی از اتاقا شد. منم پشت سرش، اما پاهم نمی رفت. کجا رو اشتباه رفتم؟ چی کار کردم که لایق این همه کینه بودم؟ آقا بزرگ داد زد جواهر برو بیرون. برو تا ندادم پرتت کنن تو کوچه. خانم بزرگ لبخند به لب تو آسونه ای در ایستاد. یه مرد اینجا بود که از خصوصی ترین جای نوه عزیز دردونت خبر داشت. اون وقت میخوای منو از این خونه پرت کنی بیرون؟ من اینجام تا حقیقت رو آشکار کنم. نگاهم به خانم بزرگ بود و دیگه هیچی نمیشنیدم. فقط میدیدم لباش تکون میخوره و لبخند به لب داره و فقط دعا میکردم که خدا همون لحظه جونمو بگیره و بیشتر از این آبرو و حیثیتم نره. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.